با سلام و احترام، حامد رازانی هستم. دومین ویدئوی در واقع میان برنامه و زنگ تخریب که در درس تکنیسیون علوم شبکه کامپیوتری داریم در خدمتتون هستم. تو این دوتا در واقع زنگ تخریب من دوره‌های مختلف شبکه رو معرفی کردم، جایگاه اونا رو گفتم، تقریبا یک دیدگاه کلی از این دوره پیدا کردیم. همچنین یک مختصری در مورد بازار کار هم صحبت کردیم. اما توی این ویدیو من میخوام خیلی دقیق‌تر یک پیشنهاد به شما بدم و اینکه کدوم یک از این سرپرست‌ها برای شروع میتونه شما رو در بازار کار موفق در واقع بکنه و شما بتونید از بین دوره‌های مختلف بدون سردرگمی راه مناسبی رو انتخاب کنید. خب در مورد روتین سوتی رو بگم که خب دنیای سیسکو همیشه دنیای سخت بوده. یعنی وقتی که دانشجوها اولین بار با اون حیرت تنظیمات تحت کامند و اون محیط خشک کامندهای سیسکو مواجه شدن می‌ترسیدن و اجازه ورود به این رو نمیدادن، به این دنیا رو به خودشون نمیدادن و همیشه روتین سویچینگ تو ذهن خیلی از در واقع دانشجوها اینطوری بود که یک متخصصین این دوره‌های هستن که فقط تحت کامند کار میکنن و مثل فیلم‌ها سریع تایپ میکنن و این بینش رو همیشه از دور نسبت به روتین سویچینگ داشتن. خب تا حدودی درست بود، اما این بینش در سال اخیر خیلی عوض شد با وجود دستگاه‌های در واقع دیگه‌ای که به بازار کار و اینکه همچنین خود سیسکو هم محیط گرافیکی برای در واقع روتراش فراهم کرد. اما مسئله محیط گرافیکی تنها گزینه نبود. پیشنهاد من برای دوره بعدی شما در واقع بعد از تکنیسیون علوم شبکه کامپیوتر دوره ورود به دنیای میکروتیکه. اما چرا؟ 3 دلیل عمده در واقع برای این موضوع من بیان کردم. یکی که یکپارچگی روترهای میکروتیکی که محیط گرافیکی وینباکس جهت کامپیوتر و بجرندش و همچنین هزینه. همینجا من توضیح رو بدم که من الان میخوام وارد محیط‌های در واقع تنظیمات روتر میکروتیک و سیسکو بشم، اما اصلا هدفم بیان مسائل فنی نیست، چون الان در لول نیست که ما بخوایم توضیح بدیم، در واقع در لول این کلاس نیست. جزئیات براتون مهم نباشه، فقط من میخوام یک بینش کلی داشته باشیم و از نظر در واقع دیداری هم آشنا باشیم با این. ببین مثلا ما تو محیط سیسکو فقط با یک محیط در واقع تحت کامند مواجهیم. این محیط خب این مقدار کار ممکنه توش سخت باشه. طبیعتا اگر کامند اشتباه باشه رفع عیب در واقع توی این محیط سخت خواهد بود، گرچه برای حرفه‌ای‌ها اینطوری نیست و دنیای سیسکو دنیای فوق‌العاده قدرتمندی. در خصوص یکپارچگی خب سیسکو خیلی تخصصی در زمینه سخت افزاراش کار کرده. یعنی به عنوان مثال برای دیتا سنترها دیوایس‌های بسیار پیشرفته و خاصی از سری نکساس داره. سویچ‌ها خیلی خاصی داره. در زمینه فایروال و امنیت گزینه‌ای مثل ASA پیکس یا فایر یا ماسک وجود داره و همچنین روترهای در واقع مختلف. این باعث میشه که در یک شبکه کوچیک وقتی ما بخوایم چند تا سرویس ساده رو برپا کنیم نیاز به چند دستگاه که اغلب دستگاه سیسکو دستگاه خیلی گرون قیمتی هم داشته باشه. اما در مقابل میکروتیک دستگاهی ارائه میده که اصطلاحاً در واقع اینتگریتد شبیه یک VPN هستن، یعنی تمامی قابلیت‌هایی که در سیستم سیسکو میکروتیک ارائه شده در این دستگاه‌ها گنجونده شده. این دستگاه میتونه یک دستگاه مثلا مثل این سری روتر باشه، سویچ باشه، اکسس پوینت و وایرلس شبکه شما رو ساپورت کنه، VPN سرور باشه، سویچ لایه 2، سویچ لایه 3 که گفتن، فیلترینگ لایه 3، فیلترینگ لایه 2، حتی فیلترینگ لایه 7، تانل سرور و امکانات بیشماری رو قرار میده. شما در یک سازمان که مواجه میشید در واقع سناریو با گرفتن یک دستگاه میتونید رنج وسیع از وظایف شبکه رو انجام بدید. این باعث میشه که شما در واقع هزینه‌هاتون خیلی پایین بیاد، زمانی که سخت افزارهای میکروتیک به مراتب در واقع قیمت پایینتری از این سخت افزارهای سیسکو دارن. به عنوان مثال همین روتر 750 در واقع میکروتیک که
$59 هست قیمتش. 5 تا پورت در واقع یا مثلا این 750 GL 5 تا پورت دیگ به شما ارائه میده که شاید بالای 200,000 تومان قیمتش باشه، اما یه دونه کارت شبکه ممکنه قیمتش 200,000 تومان باشه، در که این دستگاه روتر 200,000 تومانی قابلیت‌های واقعا غیر قابل تصور بود. موضوع دیگه محیط گرافیکی وینباکس جهت کامپیوتر. این محیطی که شما الان می‌بینید به محیط گرافیکی در واقع کانفیگ روتر ویکی‌پدیا است. من در اینجا نمی‌خوام چیزی رو به شما آموزش بدم، فقط می‌خوام نشونتون بدم. ببینید در اینجا ما کلیه تنظیمات وایرلس رو برای در واقع کار برامون داریم. در اینجا کلیه سرورهای پنل در واقع مثل LPTP، OPTP، TCP/IP رو اینجا خواهیم داشت. در این بخش ما میتونیم یک سویچ رو اندازی کنیم، یعنی مثلا از 5 تا پورت روتر بگیم 2 تا سویچ باشه، 3 تاش به عنوان روتر. تو منوی در واقع آی پی می‌بینید چقدر تنظیماتی مثل DHCP سرور، DNS، فایروال، وب پراکسی، توی در واقع بخش روتینگ پروتکل‌های مختلفی روتینگ مسئله، توی بخش کی در واقع مدیریت و کنترل پهناورده شبکه. در واقع شما می‌بینید که یک دستگاه چقدر قابلیت‌ها رو به صورت یکپارچه در خودش جمع کرده و چقدر در واقع راحت شما مثلا با انجام یک سری تنظیمات گرافیکی یک سری کارا رو انجام بدید. به عنوان مثلا شما میخواید یک کاربری که آی پیش هستن 92.168 بیشتر از 128 کی دانلود نکنه، ما تو کیو یک اد میکنیم و در واقع آدرس رو میدیم 92.168 میدیم که ماکسیموم آپلود و دانلود 128. به همین راحتی. هدفم آموزشی که می‌خواستم ببینید که چقدر راحت انجام میشه همین کار، در صورتی که در سیسکو واقعا حشر این ادمین رو در خواهد آوردید کنترل ترافیک. یا مثلا یک مثال توی قواعد دیوار آتش این روتر بزنم. یک کاربری مزاحمه و در واقع داره روتر شما رو پین میکنه تا بار بهش وارد کنه. مثلا شما میخواید این پین رو بندازید و نذارید کسی پین کنه روتر رو. از منوی آی پی فایروال یک رول اد میکنید، میگیم که ترافیک های ورودی به روتر رو که پروتکلشون ICMP هستن اکشن کن. اکشنشون چی باشه؟ چند انجام بده؟ درافت بندازیم بسته ها رو. به راحتی این نیست که تا پینگتون افتاد. هدفم باز میدم آموزش نیست، خواستم میدونید که چقدر این راحت انجام شد، در حالی که تو روترهای نیست که واقعا این نوشته می همچین قواعدی میتونه شما رو واقعا اذیت کنه، ولی این محیط گرافیکی و آپشن‌هایی که در اختیارتون میذاره واقعا میتونه زیبا باشه. و در نهایت هزینه هست. روترهای میتونه که در سیاست‌های خاص تولیدی که در واقع این شرکت اتخاذ کرده قیمت‌ها خیلی پایینه. سوال من اینه که در واقع شما با چه نوع سناریوهایی مواجه میشید در بازار کار؟ چون فرض کنید یک شرکت میرید میخواین شرکت رو راه بندازید، این شرکت 7-10 تا سیستم داره خیلی ساده. چیزایی که از شما میخوان مثلا این میتونه باشه که دسترسی شرکت رو مدیریت کنید، بعضی از پروتکل‌ها کار میکنن، بعضی از کار نکنن، بعضی از کاربرا بتونن همدیگه رو ببینن، بعضی نبینن. اینترنت رو شیر کنید بین کاربرا، اینترنت رو کنترل کنید، هر کسی کیوینگ بکنید، مثلا ماشینتون رو توی این ساعت دانلود کنه، حواسش به کارش نباشه. این درخواستایی که اغلب از شما دارن. از بیرون از شبکه توسط یک VPN دسترسی بدین به شبکه داخلی که بتونن از تو خونه‌شون هم کار کنن. یه سری تنظیمات سکیوریتی ساده انجام بدید. عملاً از همچنین گزینه‌هایی و حالا مثلا من اینجا گزینه وایرلس هم اضافه می‌کنم. انجام یک همچین سناریویی برای شما با دیدن دوره‌های مثل CCNA یا حتی CCNP هم واقعا مشکله. پیکردنده وایرلس، کیوینگ، کنترل ترافیک و خیلی از این موارد. در که میتونه به صورت یکپارچه این در واقع مزیت‌ها رو برای شما فراهم می‌کنه و میتونید تو همین دوره‌های انتیسونی، دوره‌های اولیه سناریوهایی از این دست رو به راحتی انجام بدید و از پسشون برگردید. چند ماه اشتباه نکنید، من به هیچ وجه تو این ویدئو هدفم این نیست که بخوام در واقع مقایسه کنم و بگم میکروتیک بهتره یا سیسکو. نه، همچنین در دیتا سنترها در خیلی از سولوشن‌های امنیتی بلا منازع سیسکو داره در واقع فعالیت میکنه و هیچ رو دستی هم نداره.
اما صحبت من در واقع سناریویی هست که شما باهاش مواجه میشید و کدوم یک از این در واقع روترها رو حسابیم کنید. به عنوان مثال سناریویی که همین شبکه گفتم با 10 تا کامپیوتر مثلا این چیزا این موارد از شما میخوام با یک روتر 300,000 تومانی این میکروتیک انجام میشه، در حالی که اگه اینا همینا رو بخوایم با سیسکو پیاده سازی کنیم حداقل من فکر می‌کنم نیاز به 5 یا 6 میلیون هزینه داریم که این هزینه ها رو طبیعتا ادمین چندین یعنی شرکت در واقع مدیران شرکت‌های تیک پرداخت نخواهند. در این حال که منظورم هم این نیست که میکروتیک فقط برای شرکت‌های کوچیک نخیر. میکروتیک محصولاتی داره که محصولات به واقع قوی، محصولاتی مثل این محصول که در 9 هسته‌ای یا حتی 36 هسته‌ای هستن، مثل این محصول که واقعا برای در واقع تراکنش‌های داده بالا و حجم داده بالا واقعا مناسب هستن. به دلایلی که گفتم و هم مسائلی مثل سهولت کار و هزینه‌های در واقع پایین، توصیه من اینه که شما دوره میکروتیک رو ببینید. ضمن اینکه چون مفاهیم روتین و سویچینگ یکیه، با دیدن یک دوره مقدماتی در میکروتیک میتونید دوره‌های پیشرفته‌تری هم ببینید و به راحتی دنیای سیسکو رو درک کنید، چون مفاهیم روتین سویچینگ شبیه همه، استاتیک داینامیک مفاهیم مختلف واقعا شبیه به هم هستن و در روترهای مختلف تفاوت چندانی نمی‌کنن، به غیر از اینکه دستورهای پیاده‌سازیشون بعد از اینکه در واقع ضمن روتر سویچ شما سیسکو میکروتیک رو در واقع دوره‌هاش و دوره‌های مقدماتی رو طی کردید، نظر من که در ضمن سیستم عامل هم با ویندوز به عنوان سیستم عامل محدود دوره این شکلی هم شکلی که در واقع یک درس هستن در ورژن‌های مختلف رو ببینید. هزینه‌های پایین روترهای میکروتیک و همچنین سهولت پیاده‌سازیشون در قالب محیط گرافیکی ویندوز واقعا اون رو در سال‌های اخیر خیلی در بازار کار جا انداخته و گرایش‌های زیادی به سمت میکروتیک پیدا شده. خیلی از ISP‌ها یوزر منیجمنت‌هاشون رو در اصل میکروتیک پیاده‌سازی می‌کنن. همچنین در شاخه وایرلس میکروتیک واقعا با قدرت ظاهر شده و دستگاه وایرلس خیلی قدرتمندی ارائه داده. در خصوص سرفصل‌ها هم خیلی اصلا همون سیاست پیروی کرده و خیلی کوتاه مختصر میگه در طی 40 ساعت، 20 ساعت، 15 ساعت، 18 ساعت دروس خیلی کوتاهی رو ارائه داده که کاربردی، عملی و مختصر مفید باشه تا حوصله در واقع دانشجو سر نره. همچنین میکروتیک در حوزه آموزش هم هنوز ایران در واقع تحریم نیست و مثل سیسکو و مایکروسافت لازم نیست شما از کشور خارج چی برای گرفتن مدارک رو میتونید مدارک بین‌المللی رو در واقع همونطور که نمونه مدارک هست دریافت کنید و بعد از گذراندن دوره امتحانش رو در واقع در همین مؤسسه‌ای که مورد تایید میکروتیک هست در ایران برید و مدارکتون رو دریافت کنید. یک توضیح در واقع انتهایی هم که در مورد میکروتیک بدم اینه که شما وقتی که ویندوز 7 رو به عنوان مثال روی یک سیستم با 2 گیگ رم نصب می‌کنید، با زمانی که این ویندوز رو روی یک در واقع سخت افزار با 100 گیگ رم و ده‌ها ترابایت هارد نصب می‌کنید، تفاوتی در منوها نمی‌بینید. یعنی همین ویندوز، همین استارت منو و همین در واقع ظاهر رو خواهید دید. تنها تفاوت در توانایی‌هایی که این سیستم عامل روی اون سخت افزار ارائه میده. میکروتیک اینطوریه، روی ارزان‌ترین در واقع روتر بردش که چند $39 تا روترهایی که چند هزار دلار قیمت دارن یک سیستم عامل ارائه میده. تفاوتی که داره تو لایسنس‌های مختلف و در واقع توانایی‌هایی که هر کدوم از این روترها روی اون در واقع اعمال مدیریتی شبکه ارائه میدن. سیسکو اینطوری، سیسکو هر کدوم از محصولاتش یک سیستم عامل داره. این سیستم عاملی که توی به عنوان مثال نگزوس هست و سیستم عاملی که توی روترها سیسکو وجود داره و سیستم عاملی که توی سویچ‌هاش وجود داره کاملا متفاوته. حتی سیستم عامل سویچ‌های مختلف و روترهای مختلفش هم با هم در واقع متفاوته. به همین دلیل قصد اینه که چنانچه این دوره تپیسینا با موفقیت در واقع پایان رسوندیم و استقبال مناسبی شد، در دوره بعدی یک در واقع دوره مقدماتی میکروتیک
همون در واقع سرفصل MTCNA هست رو در واقع پیش ببریم که البته این بستگی به شرایط داره چون برگزاری همچین کلاس های مقداری چالش های خودشو داره مثلا که حتی در کلاس های حضوری هم واقعا با مشکل مواجه میشید امیدوارم که حالا در ادامه این درس بتونیم مطالب بهتری رو در دوره‌های بعدی در اختیارتون قرار بدیم چنانچه با سوالی داشتین در خدمتتون هستم و میتونید در کامنت ها یا آدرس ایمیلی که در گوشه ویدیو سمت چپ و بالا هست با هم در میون با تشکر